سلام، من سجاد اکبری هستم و امروز با قسمت سوم آموزش کشت نشا در خدمت شماییم. توی این قسمت قراره در مورد تغذیه و نگهداری از خزانه صحبت کنیم. فقط این نکته رو یادتون بمونه که من به عنوان نماینده شما کشاورزهای عزیز اینجام و تمام تجربیات خودم رو کنار گذاشتم و تمام تلاشم رو میکنم که مهمونهامون رو به چالش بکشم. و اما مهمون این قسمت برنامه ما سرکار خانم مهندس زاکریان هستند که دعوت ما رو پذیرفتن و قبول زحمت کردن. امیدوارم بتونیم به اندازه خیلی زیاد از تجربیات ارزشمند ایشون استفاده کنیم. مهندس خیلی خوش اومدید. ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. اگر صحبتی با بیننده های عزیز دارید بفرمایید که بریم سراغ اصل مطلب. سلام به شما آقا سجاد عزیز و مخاطبین برنامه. من زاکریان هستم، کارشناس کشاورزی و متخصص تولید پیاز. مهندس اجازه بدید که از بسم الله شروع کنیم، چون توی قسمت قبلی ما از انتخاب زمین خزانه شروع کردیم. توی انتخاب زمین خزانه یه نکته خیلی مهمی رو مهمون قبلی ما گفتن، اون هم آنالیز خاک بود. سوال من دقیقاً اینه، آنالیز خاک اصلاً چرا مهمه؟ ببین آقا سجاد، آنالیز خاک برای این مهمه که ما بدونیم دقیقاً توی خاکمون چه عناصری رو داریم و چه عناصری رو نداریم. ولی از همه مهمتر برای اینکه ما آنالیز خاک میگیریم شوری و پهاش خاک رو باید در نظر داشته باشیم، چون این تا خیلی عامل محدود کننده هستن. مینرال ها رو میتونیم با تغذیه جبران کنیم و بافت خاک. ولی بافت خاک رو با یک سری از کودهای دامی و هیومیک های گرانول میشه جبران کرد و مقدار رس. مینرال ها رو میشه جبران کرد ولی شوری و پهاش رو تقریبا نمیشه جبران کرد، چون پیاز محصولی هستش که شدیداً به شوری حساسه و نیازمند شوری کمتر از 1.2. این به معنی نیست که بالاتر از این رشد نمیکنه، ولی در شوری های خیلی بالا امکان بدسبزی برای پیاز هست. درسته. ببینید مهندس، الان گفتید کودهای دامی. یکی از مسائلی که کودهای دامی ممکنه ایجاد کنن آلودگی های قارچی هست. به خاطر همین مسئله مهمون قبلی ما توصیه کردن که از کودهای دامی استفاده نکنیم. توصیه شما چیه؟ به نظر منم کودهای دامی اصلا خوب نیستن، چون معمولا نپوسیدن یا مقدار پوسیدنشون خیلی کمه. هم میزان بذر و علف رو خیلی زیاد دارن و منتقل میکنن به خزانه، چون بعد اینجوری میزان علف خیلی میره بالا، و هم بیماری های قارچی و ویروسی. درسته. خب ببینید، حالا ما آنالیز خاکمون رو انجام دادیم، نتیجهش اومد، کارشناس ما این نتیجه رو تحلیل کرد. بعد از این گام دقیقاً باید چه گامی رو برداریم؟ ما باید کودهای قبل کش رو تهیه کنیم و قبل از اینکه حالا بذر رو میریزیم، برای خزانه با توجه به هر متراژی که داره اون مقدار کود رو تهیه کنیم و بریزیم داخلش. برای مثال از کودهای قبل از کشت چه چیزایی رو میشه نام برد؟ اصلا چه چیزی مهمه توی کودهای قبل از کشت؟ حالا یک مقدار خیلی کم کود مرغی استفاده میکنن، اون هم به خاطر گرمایی که داخل خزانه ایجاد میکنه، ولی زیادش خوب نیست چون مرغی ذاتاً شوره. یک سری دیگه کودهای هیومیک های گرانول هست و اگه خیلی میزان فسفر و پتاسش پایینه، یه مقدار فسفر و پتاس میکنن و پتاس رو سعی کنیم از منبع کلور پتاس استفاده نکنیم، اون هم به خاطر شوریه، مبحث شوریه. بقیه‌اش هم سعی کنیم تو مراحل آب و آبیاری بدیم، خیلی بهتر هستش. درسته، بسیار عالی. خب ما کودهای قبل از کشت رو الان دادیم، خزانمون رو آماده کردیم، شروع به آبیاری میکنیم و میریم سراغ مراحل بعدی. مرحله بعد از آبیاری دقیقاً چیه توی مسائل تغذیه و مراقبت از خود گیاه؟ ببین پیاز باید به اندازه یک بند انگشت و 2 بند انگشت برسه تا ما بتونیم تغذیه رو شروع کنیم. یکی از تغذیه‌هایی که خیلی مهمه کودهای فسفر بالا هستش. ببین پیاز کلا از نظر ژنتیکی ریشه خیلی کوتاهی داره و درسته. فسفر عنصر غیر متحرک، پس ما باید به اندازه کافی و وفور فسفر در اختیار ریشه پیازمون بدیم. کودهایی که فسفر داره هست هم 1058 هست، فسفر مایع هست، 2046 هست، خیلی کودهای مختلفی تو بازار هستش، ولی باید با توجه به رنگ و کیفیت و نظر کارشناس خیلی اهمیت داره. بسیار عالی. یه نکته رو از خدمتتون بپرسم. ما یه بحثی داریم توی تمام کشت‌ها به نام علف هرز.
خب توی خزانه این علف هرز رو چجوری باید کنترل کرد؟ البته باز ما توی قسمت قبل گفتیم زمین خزانه رو جوری انتخاب کنید که کمترین علف هرز ممکن رو داشته باشه. اما بیاین یه شرایط خاص براش ترتیب بدیم. برای مثال اگر کسی تمام فاکتورهای انتخاب زمین درست رو داشت اما علف هرز رو نداشت، قبل از شروع کشت باید چیکار کنه و بعد از شروع کشت باید چیکار کنه؟ ببین برای قبل کشت اصلا نمیشه از علف کشای پیش‌روشی استفاده کرد. من نمی‌کنم، توصیه نمی‌کنم. شاید خیلی‌ها انجام میدن ولی من توصیه نمی‌کنم، چون هم روی سبز شدن امکان داره تاثیر بذاره، هم روی رشد نشا، چون ما نشا خیلی برامون مهمه که توی یک تایم خاصی برسه. اگه واقعا نمیتونه انجام بده، از سال قبلش که اون زمین رو انتخاب میکنه میتونه یک عملی هست به نام گسارد کردن که میان آب میدن تو هوا یکم گرمتر، علف میاد بیرون، حالا شیارش کنه، یک دو مرحله کار میکنن تا اون علف کم بشه، یا مثلا از علفایی که چند ساله داره از علف کشای مثل رانداب استفاده کنن. درسته؟ ولی من توصیه میکنم باید زمین انتخاب کنن که علف هرزش خیلی کم باشه، وگرنه درسته. مجبورن وجین دستی انجام بدن. درسته. بعد از کشت چطور باید علف‌های هرز رو کنترل کرد؟ فقط وجین دستی، به هیچ عنوان علف کش سر همون توقف رشدی که برای محصول ایجاد میکنه و نشا ایجاد میکنه، به هیچ عنوان من توصیه نمیکنم هیچ علف کشی. درسته. بسیار عالی. در مورد تغذیه و محلول پاشی صحبت مختصر کردیم، اما میخوام این مسئله رو یه مقدار بیشتر بازش کنیم. توی خود خزانه مهمترین چیزی که ما باید در نظر بگیریم برای تغذیه هامون چیه؟ یعنی چه عناصری رو باید بدیم و با چه هدفی؟ هدف نهایی ما توی خزانه چیه؟ ببین مهمترین عنصر برای خزانه یکی همون فسفر هستش که حالا همراه با کودهای یومیکی انجام بدیم. بعد کلا برای نشا ریشه مهمه، یا درسته؟ همون قسمت پایین سفیدی که در نشا هست اون مهمه، چون برگ و حالا همین ما یک مقدار بزرگش میکنیم که بتونیم راحت نشا رو در بینیم، ولی مهمترین همه ریشه هستش. ما از کودهای ریشه‌زا همراه با کودهای هیومیکی حتما برای خزانه استفاده کنیم که ریشه خیلی خوبی داشته باشیم. بسیار عالی. یکی از نگرانی هایی که کشاورزهای ما تا به الان داشتن این بوده که خب توی خزانه ما مقدار رطوبتی که داریم زیاده و احتمال آلودگی به بیماری های قارچی هم به تبع زیاده. راه حلی که برای بیماری های قارچی داریم چیه؟ هم قبل از شروع کشتمون و هم حین کشتمون. قبل شروع کش که حتما بذر رو با قارچ‌کش‌هایی که در داخل بازار هست و مربوط به بذر هست، چون همه قارچ‌کش‌ها برای بذر مناسب نیست، حتما بذرمال انجام بدن. بعد از کشت هم اینکه مقدار پیاز بزرگ شد و یکم هوا رو به گرما رفت که مثلا روزها گرم شد و شبها سرد شد که نمیشد هنوز پلاستیک یا نایلون رو کامل از روی خزانه برداشت، هوادهی تیکه های کوچیکش یک مقدار از پیاز یک مقدار از پلاستیک رو باز میکنم و باعث میشه که هوادهی بهتر باشه که راحت این مقداری کنترل. ولی بازم اگه نگران هستن از قارچ‌کش‌های متداول بازار مثل رورال، مانکوزب، ایشو پرفر میتونن استفاده کنن. بسیار عالی. گفتید که قارچ‌کش‌های خود بذر. من یه نکته رو بگم دوستان، بذر امپراتور قبل از اینکه به دست شما برسه این اتفاقات براش افتاده، یعنی ما این کارها رو خودمون انجام میدیم و بذری که به دست شما میرسه آماده کشت هست. بریم سراغ سوال بعدی. آفات پیاز توی خزانه چیا هستن؟ حالا من در مورد مگس پیاز شنیدم، در مورد تریپس هم شنیدم، در مورد کنه هم شنیدم. 3 تا آفتی که یک مقداری بیشتر کشاورزها باهاش درگیرن و نگران این مسئله هستن. با هر کدوم مثلا باید چطوری برخورد کرد؟ اصلا چه مقدار احتمال داره که خزانه ما دچار این آفات بشه؟ خزانه چون به فصل خیلی گرم نمیرسه، معمولا آفات و بیماری های خیلی کمتری میگیره. حالا قارچ‌کشی که حتما باید استفاده بشه، اون مبحثش جداست، ولی برای آفات اگه مقداری امکان تریپس دیده بشه و که همونجا سعی کنیم تو خزانه کنترلش کنیم که این به مزرعه منتقل نشه، خیلی خوب، چون سطح کمیه و راحت‌تر میشه کنترلش کرد. احتمال تریپس داره، اون مقدارش خیلی کم، چون هم بسته است هم هنوز اینقدر علف‌های دیگه رشد نکردن که به قول معروف این آلوده باشه. درسته؟ برای مگس پیاز احتمال وجودش هست، چون مگس پیاز در مراحل اولیه
آسیب میزنه که اونم میتونن با یک سری حشره‌کشایی که توی منطقه متداول هست استفاده کنن. ولی کنه رو من فکر نمی‌کنم مشکل ایجاد کنه برای پیاز. درسته، بسیار عالی. مهندس، آیا نکته دیگه‌ای هستش که در مورد تغذیه و مراقبت از گیاه توی خزانه مونده باشه و نگفته باشیم؟ بله، ما برای اینکه یک مقدار رشد رویشی داشته باشیم حتما نیاز داریم یکم از کودهای آزوته، کودهای ترکیبات مثل آهن منگنز روی که یه مقدار سطح سبزینگی داشته باشیم. این به خاطر این داریم که ما بتونیم راحت نشا رو از توی زمین در بیاریم. یا حالا بتونیم محلول پاشی کنیم اگه امکان تو آب آبیاری نیست، یا میتونیم تو آب آبیاری استفاده کنیم. آها، چیز یعنی خاصی برای نمی‌کنه. اینکه سلامت گیاه ما حفظ بشه و موقع انتقال آسیب نمونه، ما باید یک مقدار کمی روی رشد رویشیمون هم کار کنیم و این گفتین آهن و منگنز و روی. بسیار عالی. خب مهندس، خیلی ممنونم از اینکه تشریف آوردید. واقعا خیلی من رو خوشحال کردید. امیدوارم که توی برنامه‌های بعدی هم بتونیم از تجربیات گرانبهای شما استفاده کنیم. سخن آخری اگر با بیننده هامون دارید من در خدمتتون هستم. خیلی ممنون از دعوت شما. خواهش میکنم. من تمام تلاشمو میکنم چیزی که من بلد باشم و در اختیار شما و بینندگان محترم برنامه‌تون بذارم. این صحبتایی که راجع به تغذیه کردیم واقعا کلی هست و جزئیاتش رو باید با توجه به کارشناس منطقه خودشون بررسی کنم، ولی چیزی که در اختیار ما بود سعی کردیم منتقل کنیم. ممنونم از لطفتون. دوستان عزیز، سوالاتتون رو حتما کامنت کنید، زنگوله رو فعال کنید، کانال رو اگر تا الان سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید، چون محتواهای بعدی فوق العاده فنی ترن. از اینکه تا اینجا همراه ما بودید ازتون ممنونم. از بذر تا بازار کنارتون هست.